امشب در 24 شب ششم اعتراضات در ایران. نقاط مختلف تهران، اصفهان و مشهد صحنه تجمعات اعتراضی شبانه، سر دادن شعارهایی در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی. تهدید صریح رئیس جمهوری آمریکا به اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی در صورت سرکوب معترضان. ترامپ گفته اگر به سوی مردم شلیک کنید آمریکا وارد عمل میشه. موج واکنش‌ها به هشدار ترامپ تهران، مقامات جمهوری اسلامی آمریکا رو به کشتن نیروهای این کشور در خاورمیانه تهدید کردند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اعتراضات علیه جمهوری اسلامی وارد شب ششم شده. در همین لحظات گذشته موج تازه‌ای از تصاویر و ویدیوها از شهرهای مختلف ایران به دست ما رسیده. از مشهد، اصفهان و قزوین گرفته تا چندین نقطه در تهران از جمله هفت حوض و صادقیه. در تهران پارس وضعیت به شدت ملتهبه. درگیری مستقیم میان نیروهای امنیتی و معترضان گزارش شده و در برخی ویدیوها صدای تیراندازی هم شنیده میشه. این تصاویر نشون میده که با وجود سرکوب اعتراضات نه تنها فروکش نکرده بلکه در حال گسترشه. گاز اشک‌آور زد. ببین زنه نشست. امروزی زایده ورزن اصفهان. این آخرین نبرده. این آخرین نبرده. ننگ ما رهبر الدنگ ما. ننگ ما رهبر الدنگ ما. مسعود کاظمی، روزنامه‌نگار از مونیخ به ما پیوسته. آقای کاظمی، از تصاویری که به دست ما داره میرسه مشخصه که وضعیت به شدت ملتهبه. هر لحظه شرایط داره سیالتر و متغیرتر میشه و به نظر میسه که نیروهای امنیتی هم کلافه شدن در مورد اینکه چطور باید با این اعتراضات برخورد بکنن. حمایت رئیس جمهوری آمریکا هم به نظر میرسه که مزید بر علت شده. همینطوره. امروز در روز ششم اساساً از صبح به واسطه 3 تشییع پیکر، یعنی 3 نفر از جانباختگان همین 6 روز گذشته، خب در واقع اعتراضاتی در همون تشییع جنازه ها از صبح آغاز شد. تشییع پیکر امیرحسام خدایاری‌فر در کوهدشت، داریوش انصاری در فولادشهر و خداداد شیروانی در مرزدشت. در هر 3 تشییع پیکرها با استقبال انبوه مردم مواجه شد. جمعیت
در اون مناطق بسیار زیاد بود و از همون لحظات آغازینش با شعارهایی علیه حکومت همراه بود. بعدتر زاهدان بعد از نماز جمعه این هفته زاهدان، مردم زاهدان در واقع به اعتراضات پیوستند و از عصر بعد از تاریک شدن هوا به رسم تمام پنجشنبه گذشته مردم در شهرهای مختلف به خیابان اومدن. امشب به نظر میرسه که شاید به نوعی تحت تأثیر واکنش رئیس جمهور آمریکا هم بود. به نظر میرسه که شهرها و جاها و مردم بیشتری درگیر اعتراضات شبانه شدن. شما بخشیش رو گفتید، ویدیوها رو دیدیم. من به طور کامل بخوام بر اساس ویدیوهایی که تا این لحظه منتشر شده و دریافت کردیم بگم، مناطقی از تهران مثل تهران پارس، هفت حوض، فلکه صادقیه، حتی گزارش‌هایی در مورد نازی‌آباد وجود داشت، مشهد، قم، گوهردشت کرج، شیراز، ورزنه اصفهان، قزوین، علی گودرز، هفشنجان در استان چهارمحال بختیاری، ازنا، شاهرود، یاسوج، نهاوند، اسدآباد، همدان و برخی نقاط دیگه کشور مردم به خیابون اومدن. مثل پنجشنبه گذشته شعارها علیه شخص علی خامنه‌ای، کلیت نظام جمهوری اسلامی و پهلوی خواهانه بود و من همین دقایقی پیش دیدم مثلا کانال تلگرامی دانشجویان متحد خبر داده بود که بعد از اینکه یک فراخوانی برای تجمعات اعتراضی هماهنگ در خوابگاه‌های دانشجویی در تهران منتشر شده، جو کوی دانشگاه هم امنیتی مأموران لباس شخصی حضور دارند. جمع اینها نشون میده که خب در شب ششم علیرغم اینکه خیلی تصور میکردن شاید اعتراضات فروکش کنه، میبینیم که کمی شعله‌ورتر هم که شده و همونطور که شما گفتید ظاهرا دستگاه امنیتی با مشکل جدی مواجه شده. ممنونم از شما. مسعود کاظمی، روزنامه‌نگار از مونیخ با ما. همزمان با هشدار دونالد ترامپ به مقامات جمهوری اسلامی درباره پیامدهای سرکوب اعتراضات، شماری از سیاستمداران و نهادهای بین‌المللی جداگانه از اعتراضات در ایران حمایت کردند. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش با اشاره به اعتراضات در ایران هشدار داد اگر جمهوری اسلامی به معترضان شلیک کنه، آمریکا برای نجات مردم ایران اقدام میکنه. او در شبکه اجتماعی تروت سوشالش نوشته کشتن معترضان رویه همیشگی حکومت ایرانه و تاکید کرده ایالات متحده برای اقدام لازم در حالت آماده باشه. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، این هشدار آقای ترامپ به تهران واکنش‌های زیادی در آمریکا هم به همراه داشته، مسبوق به سابقه نیست که هیچ رئیس جمهوری آمریکا تا این اندازه هشداری جدی بده. حتی در متن او آمده که مسلح و آماده هستیم برای واکنش. و همون لاکد اند لودد، مسلح و آماده بودن، این الان باعث بحث شده در آمریکا. لاکد اند لودد یک کلمه ترکیب نظامی است بیشتر برای موقعی که اسلحه شما خشاب توش گلنگدن کشیده شده، فقط باید ماشه رو بچکونید. و میگوید که آمریکا لاکد اند لودد هست، آماده است برای جنگیدن. بچه‌ای که گیمرن، گیم بازی کردن، گیم‌هایی مثل کال آف دیوتی، مثل بتل فیلد، قبل از اینکه وارد اون گیم ویرچوال بشید خودش میگه لاکد اند لودد. و بنابراین این خیلی الان توی آمریکا بحث به وجود آورده. آیا این لفظ درسته؟ آیا این لفظ یک دخالت نظامیه؟ چه چیزی پشتش هست؟ اما این پست آقای ترامپ به نظر من مهمترین نکتهش مبهم بودنش اتفاقا. یعنی رئیس جمهوری آمریکا میگه we are locked and loaded، ما آماده و مسلحیم، ولی نمیگه کدوم بخش از دولت آمریکا قرار درگیر بشه. ارتش، CIA، چه بخشی از دولت آمریکا قراره بره و از مردم ایران حمایت بکنه. ضمن اینکه این ابهام باعث میشه که حکومت جمهوری اسلامی هم سردرگم‌تر بشه. حالا اینو مقایسه کنید شما با پرزیدنت باراک حسین اوباما که 12 سال پیش، حدوداً سال 2009 بیشتر، حدوداً 16 سال پیش موقعی که اعتراضات در ایران بود، آقای اوباما خیلی معروف بود که اصلا حمایتی نکرد از معترضین ایرانی. به یک جای رسید که مردم شعار بدن اوباما اوباما، یا با ما یا با اونا، یا با اونا یا با ما. و بنابراین الان این نکته، اینکه مبهم هست این پست، اینکه میگه لاکد اند لودد، ما مسلح و آماده ایم. و بعدم اون بخش دیگه هم که شما هم بهش اشاره کردی، یعنی آقای ترامپ خب اصولاً کسیه که خیلی لفظ مثلا عادی یا معمولی سیاستمداران نیست، از لفظ خودش استفاده میکنه. ولی اونجوری که میگه مثلا میگه این رویه همیشگی جمهوری اسلامی برای آدم کشی،
خب این چیزیه که ما هیچ وقت هیچ سیاستمداری نشیدیم. با اینکه کاملا درست است و جمهوری اسلامی از سایه خودش هم میترسه و الان مدت هاست که به اولین اتفاقی که میفته وقتی مردم میریزن تو خیابون جمع میشن، جمهوری اسلامی با خشونت باشون برخورد میکنه. حالا این باعث میشه دوباره فکر کنن مسئولین جمهوری اسلامی و شما میبینید چقدر سریع مقامات ارشد جمهوری اسلامی از ترسشون و از عدم اعتماد به نفس سریع اومدن به این واکنش نشون دادن. علی لاریجانی اومد سربازای آمریکایی رو تهدید کرد که اصلا خنده‌دار هست که حرفای علی لاریجانی در مورد اینکه بخوان به سربازای آمریکایی صدمه بزنن، همین جوریش هم سربازای آمریکایی همیشه در تیررس نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی بودن. دولت آمریکا، ارتش آمریکا هم به اینجور چیزا عادت داره و در نهایت هم الان در کنگره آمریکا هم من دیدم حمایت ها زیاده. سناتور لینزی گرام رو دیدم یه توییتی گذاشته. خب آقای لینزی گرام رابطه دوستانه‌ای داره با آقای ترامپ و اصولا هم مخالف سرسخت جمهوری اسلامی است. توضیح داده، گفته این مدلی است که باید برخورد بشه با حکومت‌های سرکوبگر. ممنونم از تو. همکارم آرش آلایی از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. در واکنش به همین هشدار آقای ترامپ، لینزی گرام از سناتورهای سرشناس حزب جمهوری‌خواه هم در حساب اکسش نوشته رئیس جمهوری ترامپ در زمینه صلح و ایستادگی در برابر شر در مسیری قرار داره که به گفته او از رونالد ریگان بزرگ هم پیشی بگیره. گراهام گفته ایران الان توسط نازی‌های مذهبی اداره میشه و در نتیجه تلاش‌های ترامپ تضعیف و منزوی شده. به باور آقای گراهام زمان اون رسیده که ایران دوباره بزرگ بشه. آلن ایر، پژوهشگر ارشد دیپلماسی در مؤسسه خاورمیانه و سخنگوی سابق فارسی زبان وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای ایر، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. میدونم که در دولت‌های قبلی آمریکا هم در تظاهرات‌های مختلف رؤسای جمهور به ادبیات مختلف گفتن که پشت معترضان هستن، از اونها حمایت میکنن. اما آقای ترامپ به نظر یک قدم جلوتر رفته. مسبوق به سابقه نیست که هیچ رئیس جمهوری بگه که ایالات متحده مسلح و آماده است که اگر مقامات جمهوری اسلامی دست به خشونت بزنن علیه اونها اقدام بکنه. وزن سیاسی رئیس جمهوری آمریکا الان پشت این موضوع هست. چقدر به نظرتون حائز اهمیته؟ چقدر مسبوق به سابقه است و چه معنای سیاسی داره برای مقامات جمهوری اسلامی، برای کشورهای منطقه، برای دیگرانی که دارن نظاره میکنن این حرفای رئیس جمهوری آمریکا رو؟ راستشو به نظر من این اظهار نظر پرزیدنت ترامپ کمی گیج کننده است، ولی باید فکر کنیم در مورد طرز تفکر و طرز گفتگو کردن پرزیدنت ترامپ. یعنی به نظر من همین اظهار نظر ترامپ در مورد locked and loaded درست مثل اظهارات نظر مثلا اوباما که ما با مردم ایران ایستادیم و این چیزها. من فکر نمی کنم که سیاست خارجی رسمی آمریکا، یعنی سیاست سنجیده دولت آمریکا این است که اگر جمهوری اسلامی ایران به شلیک کردن به مردم خود ادامه دهد، یک واکنش نظامی برمیاد از آمریکا. اینطور نیست. یعنی بعضی وقتا مثل اینکه پرزیدنت ترامپ چنین اظهار نظر میکند، ولی فکر نمی کنم که به اون نقطه رسیدیم که که آمریکا یک واکنش نظامی انجام دهد. ولی اگر یادتون باشه در دوران بشار اسد هم آقای اوباما اون موقع خط قرمزی کشیده بود که اون رو رعایت نکرد. به نظر میسه که حمایت‌های این چنینی میتونه چاقوی دو لبه باشه. اینطور نیست؟ یعنی اگر واقعا جمهوری اسلامی شروع به کشتار بکنه و آمریکا اقدامی نکنه، ممکنه این سوال پیش بیاد که چقدر این حمایت جدی هست. ولی از اون طرف هم خب میتونه خیلی امید بده به معترضان در خیابان که خیلی خب رئیس جمهوری آمریکا اینقدر قوی پشت سر اونها ایستاده. انشالله مردم ایران امید بگیرند از اظهار نظر آمریکا، ولی خود من با تجربه‌ای که خود من داشتم فکر نمی کنم که این واقعا یک خط قرمز دولت آمریکاست که ایران باید به اون توجه داشت. یعنی 100% دیدیم با دیدار نخست وزیر نتانیاهو با ترامپ هفته گذشته که 100% سیاست رسمی آمریکا مخالفت با جمهوری اسلامی ایران است و این سیاست چند روز پیش یک سخنگوی وزارت امور خارجه گفت که سیاست ما هنوز کماکان همون سیاست فشار حد اکثری است
ولی این بیشتر از فکر نظر می‌کنید داره به سیاست تغییر رژیم تغییر میکنه؟ نه، تازه یعنی خود پرزیدنت ترامپ گفت که ما دنبال سیاست براندازی رژیم نمیریم، ولی فکر میکنم که دولت اسرائیل مثلا سیاست داره که یا قصد داره این نظام رو تضعیف کنه، چون نظام جمهوری اسلامی ایران رو دشمن ذاتی خود میبینه. ولی ما فکر نمی کنیم که تا این حد رسیدیم دولت آمریکا که دنبال براندازی رژیم هستیم. ولی هنوز در کماکان ایجاد یک سیاست ممکنه جدید در قبال این هزارات و اعتصابات مردم ایران در ایران است. یعنی این ساختار سیاست خارجی ما سریع و تند نیست که بلافاصله یک سیاست جدید ایجاد کند. ممکن است یک نوع پشتیبانی غیر اقتصادی از مردم ایران بکنیم در این چند روز آینده، ولی من تنها چیزی که من میگم این است که نباید بیش از حد تضییع و تحلیل کند این اظهار نظر ترامپ در رسانه‌های اجتماعی. آقای ایر، اینو میخوام ازتون بپرسم که معمولاً مکانیزم رسیدن چنین پیام‌های مهمی به رئیس جمهوری آمریکا چطور است؟ میدونم که آقای ترامپ خب در خیلی زمینه‌ها غیر قابل پیش بینیه، اما اینکه مسلح و آماده واکنش هستیم حدس میزنم که بالاخره آژانس‌هایی با او در تماس بودن. آیا معمولاً وزارت خارجه است؟ آیا دی&آی هست؟ دفتر مدیر اطلاعات ملی هست؟ آیا CIA هست؟ از لنگلی میاد؟ چطور هست؟ کدام بخش دولت هست که معمولاً این پیام رو روی میز رئیس جمهوری میاره که وضعیت در ایران الان ملتهبه در اندازه‌ای که شاید دخالت مثلا رئیس جمهوری آمریکا کمک کنه؟ این سال خیلی خوبیه، یعنی ولی پرزیدنت ترامپ از دیگران فرق میکنه ذاتاً. یعنی قبلا در دوره‌های مختلف یک مکانیزم بود منسجم که همه با هم ملاقات کردن، اظهار نظر کردن، تبادل نظر کردن که باعث یک سیاست جدید و منظم، یعنی این همون رویه اجماع در میان مشاوران اینی که فرصتمون کوتاه است آقای، اینی که الان دارید میبینید بیشتر رنگ و بوی وزارت خارجه رو داره، رنگ و بوی دی&آی رو داره، رنگ و بوی CIA رو داره، شبیه چیه بیشتر براتون؟ اصلا تا اونجایی که من میدونم یعنی و گمان من این است که وزارت امور خارجه یا دی&آی یا CIA هیچ نفوذی بر تصمیم گیری پرزیدنت ترامپ نداره. یعنی این خود تصمیم پرزیدنت ترامپ که بعداً دیگران باید از ایشون پشتیبانی کنند، ولی این اظهار نظر پرزیدنت ترامپ به نظر من نتیجه یک رویه طولانی و سنجیده و مرکب نبود. ممنونم از شما. آلن ایر، پژوهشگر ارشد دیپلماسی در مؤسسه خاورمیانه و سخنگوی سابق فارسی زبان وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی هم از اورنج کانتی به ما پیوسته. آقای کیان، شما چطور ارزیابی میکنید حرفای آقای ترامپ رو؟ به نظر میرسه که خیلی انتظارها رو بالا برده، اما در عین حال هم بعضی‌ها نگرانن، چون یادتون باشه روزهای آخر جنگ 12 روزه هم آقای ترامپ میگفتش که ایران رو دوباره به عظمت برگردونیم، حرف از سرنگونی رژیم میزد و بعد آتش بس صورت گرفت. آیا فکر میکنید اینها فقط لفاظی است یا ایالات متحده یک قدم برای تغییر سیاست برای براندازی جمهوری اسلامی نزدیکتر شده؟ با درود به شما فرداد و بینندگان و شنوندگان محترم شما، من فکر نمی کنم که علی‌رغم این که من و شما چی فکر میکنیم راجع به آقای ترامپ، دنیا او را مردی میشناسد که اهل بلوف نیست. دنیا او را مردی میشناسد که آنچه را که میگوید انجام میدهد. اگر میخواهید نشانه این را ببینید، نگاه کنید به رفتار اروپایی ها، نگاه کنید به رفتار کسانی که آقای ترامپ با آنها به اصطلاح مذاکره میکنند. در ارتباط با تغییر رژیم، این کار رئیس جمهور آمریکا نیست که اعلام تغییر رژیم بکند. این تمام اعتبارش به مردم ایران بستگی داره. اینی که آقای ترامپ میگوید که اگر به مردم شلیک بکنید ما به کمک شما خواهیم آمد رو بسیار جدی بگیرید. ببینید پیام‌هایی که امروز از رهبری این قیام مردمی صادر میشه. آقای کیان، من میدونم شما میدونید احتمال بسیار زیاد این اتفاق خواهد افتاد. جمهوری اسلامی رو میشناسید، بنابراین احتمالاً اونا شلیک
ببخشید نمیدونم صدای من فکر کنم با تاخیر میاد. ببخشید حرفتون رو قطع کردم. اینو داشتم عرض می‌کردم که تقریبا با قاطعیت میدونیم که جمهوری اسلامی شلیک خواهد کرد. آیا فکر میکنید که اجتناب ناپذیر خواهد بود آقای ترامپ واقعا به مواضع جمهوری اسلامی حمله میکنه؟ نه فرداد، با قاطعیت نمیشه گفت که شلیک خواهد کرد. میدونید چرا؟ چون در بین همین یگانهایی که امروز در خیابان هستند کسانی که اگر شلیکی از طرف یکی از همکارانشون صورت بگیره آنها پاسخ خواهند داد. اینو نمیشه پیش بینی کرد. آیا شما میتونید پیش بینی کنید که چنین چیزی وجود ندارد؟ خیر. امروز نیروهایی که در خیابان هستند با اطمینان بالاتر می‌جنگند. نیروهای مقابل یعنی نیروی سرکوبگر کاملا مشخصه که از یک جنس نیستند. فرداد کاملا مشخصه. نمیشه این فراز و نشیب‌ها رو در قیام‌های این چنین از طرف مردم اندازه گیری کرد و نمیشه منکر شد که بله اینها فراز و نشیب خواهند داشت، ولی به طور قطع پیامی که امروز آقای ترامپ صادر کردند بایستی بسیار جدی گرفته بشه. به نظر من آنها که در سیستم هستند، ببینید فرداد ما دیدیم عربده کشی ها و فریاد کشی هایی رو که ما میکنیم این کار میکنیم موچک میزنیم و دیدیم که چگونه شکست خورده و به زانو در آمده بعد از همه این علم مبارزخانی ها به عقب نشینی مجبور شدن و میبینیم ما با مملکتی روبرو هستیم که توسط کسی اداره میشود که ادعای خدایی دارد ولی امروز در یک دخمه زندگی میکند و هیچ کنترلی به مملکت ندارد. تمام خط ارتباطات او قطع است در حقیقت. بنابراین نه من فکر میکنم که با این قاطعیت جدی بگیرم به نظرم میرسه که جدی گرفتن. بعضی از مقامات جمهوری اسلامی از جمله عراقچی واکنش نشون دادن، گفتن نیروهای مسلح ما میدونن در صورت نقض حاکمیت کجا رو بزنن. پیش از اون هم علی لاریجانی واکنش نشون داده بود. آقای کیان لطفاً با ما بمونید، دوباره تصاویر بیشتری از ایران به دستمون رسیده از اعتراضات امشب، میخوام کمی اونها رو ببینیم و دوباره برمیگردیم با شما. آروم بره شاید تو این ماشین بدون مریض باشه بخوام جاده رو نبستید به کسی آسیب نرسوندیم. آقا ما معترضیم چیکار کنیم؟ معترضیم فقط ماشینا باشن دارن شما رو نگاه میکنن. این میشه ترافیک. الان قصای ما رو کی نگاه میکنه؟ همه جا ترافیکه. نیروی انتظامی این آخرین نبرده. مرگ بر دیکتاتور. آقای کیان، واقعا مسبوق به سابقه نیست رئیس جمهوری آمریکا چنین وزن سیاسی پشت معترضان ایرانی گذاشته باشه. چقدر فکر میکنید که میتونه معادلات رو تغییر بده؟ چون کمتر از اقدام نظامی دیگه بالاترین هشداری رو که به نظر میرسه رئیس جمهوری آمریکا میتونست بده داده. ببینید فرداد، از دید من که از نزدیک این مسائل رو دنبال میکنم از راه دور، میتونیم اینجوری جمع‌بندی کنیم که تفاوتی که ایجاد شده اینه که مردم پیام کسی که رهبری این قیام ملی رو داره یعنی شاهزاده رضا پهلوی رو روشن شنیدن. شاهزاده معتقد بودن که اگر مردم قدرت جمعی خودشان را نشان بدهند
به نیروهای سرکوبگر پیام میدهند که همینطوری که میبینید که اعضای نیروهای مسلح به دیگری فرمان میده که بذار بره ماشین مریض داره. این رفتار نشانه این است که نیروهای مسلح هم پیام شاهزاده رو شنیدن و اون بخشی از نیروهای مسلح که فکر میکردند هنوز میتوانند محبوب قرار بگیرند با کشتن مردم، این پیام رو از پرزیدنت ترامپ گرفتن. بسیار سخت و محکم. هیچ شک نکنید من ادعا ندارم که پرزیدنت ترامپ رو بیشتر از هر کسی میشناسم، ولی تا حدی با روحیه ایشان آشنایی داریم. پرزیدنت ترامپ رو جدی بگیرد. نیروهای مسلح ایران بدانند که این شوخی نیست، این بلوف نیست و بدانند که بسیار بسیار جدی بگیرند. مردم بدانند که در میان نیروهای مسلح هستند کسانی که هوای مردم رو خواهند داشت فردا. این پیام به روشنی رسیده. پیام شاهزاده به مردم و پیام شاهزاده به نیروهای مسلح و پیام ترامپ به این روشنی به نیروهای مسلح. ببینید بازی تمام شده. عده‌ای هنوز مثل اون سرباز ژاپنی که بعد از جنگ در غار مانده بود و بیرون نمی آمد هستند. عده‌ای که خودشان را در غار جمهوری اسلامی حبس کردند، ولی به زودی آنها هم بیدار خواهند شد. این یک خبر فوری است. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از شاهزاده رضا پهلوی، گفت همین لحظات پیش خود شاهزاده رضا پهلوی پیامی منتشر کرده در شبکه‌های اجتماعیش در حمایت از صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا دونالد جی ترامپ. آقای پهلوی گفته که از رهبری قاطع و حمایت شما از هم میهنانم سپاسگزارم. هشدار شما به سرکردگان جنایتکار جمهوری اسلامی به گفته او به ملت ایران قدرت و امید بیشتری میده، امید به اینکه سرانجام رئیس جمهوری از ایالات متحده آمریکا قاطعانه در کنارشون ایستاده. شاهزاده رضا پهلوی ادامه داده که مردم ایران در حالی که جانشون رو به خطر میندازن تا به 46 سال سلطه این رژیم به هرج و مرج و ترور اون پایان بدن، پیامی رو همراه با مسئولیت بزرگ به من سپردن. تلاش برای احیای رابطه‌ای که ایران زمانی با آمریکا داشت. او گفته که رابطه‌ای که صلح و شکوفایی رو برای خاورمیانه برمغان آورد. من برنامه‌ای روشن برای گذار باثبات در ایران دارم و از حمایت مردمم برای تحققش برخوردارم. با رهبری شما در جهان آزاد میتونیم میراثی ماندگار از صلحی پایدار بر جا بذاریم. همچنان با بیژن کیان هستیم. چطور میبینید آقای کیان صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی رو درست بعد از توییت رئیس جمهوری آمریکا؟ آیا اینها رو در هارمونی با هم میبینید؟ آیا اتفاق بزرگتری داره میفته؟ بدون شک. ببینید همیشه تکرار کردیم که تغییر یک اتفاق نیست و یک فراینده و هر حرکتی رو بایستی به آنچه که گذشته است ارتباط داد. لازم اینجا بگم که تمام اعتبار تغییر به مردم ایران تعلق داره و تمام این اعتبار به این انگیزه ایجاد شده که آنها یک صدا رو بالاخره همصدایی همزمان، چیزی که شاهزاده رضا پهلوی از همه خواستن، اجرا شده. این اتفاق بسیار بزرگی است. تاریخ ثبت خواهد کرد. کسی که صدای او را به عنوان معتمدترین، مطلوبترین و محبوبترین شخصیت سیاسی در داخل و خارج ایران می شناختند، پیام دادند که آماده شوید، آماده شدند. همصدایی همزمان در حال صورت گرفتن اوج خواهد گرفت و به نظر من این اوج تصاعدی خواهد بود. البته همونطور که گفتیم مملکت‌ها هر کدوم منافع خودشون رو دنبال می‌کنند. اینجا این مرحله از زمانی اتفاق میفته که منافع امنیتی دنیا، ایالات متحده، منطقه خلیج فارس و مردم ایران تطابق پیدا کرده. روی این بایستی حساب کرد، بایستی بدون شک. من چطور میتونم جواب سوال شما رو بجز یک آری قاطعانه بدهم که بله این تفاوت است، فراز و نشیب خواهد داشت، ولی پیروزی قطعی است. گفتیم که جمهوری اسلامی مرده است. گفتن مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. گفتیم نه، مسئله نام نیست. جمهوری اسلامی مرده است. جمهوری اسلامی که رهبرش به دخمه پناه برده مرده است. جمهوری اسلامی که رئیس جمهورش میگوید من نمیدانم، کاری از دست من بر نمی آید، بایستی استعفا بدهد، بایستی این دولت منحل بشود. مردم آنچه را که میخواهند تغییر است. رهبر سیاسی خودشان را هم
با صدای بلند صدا میکنند. این رهبر هم مردم را به صندوق رای هدایت خواهد کرد، چیزی که حق اونهاست. حاکمیت ملی، آنجا که مردم تصمیم بگیرن که چه میخواهند. این خواسته شاهزاده رضا پهلوی است. اگر میبینید این سطح از محبوبیت و اعتماد در ایشان وجود داره، به خاطر همین افکار و منش شاهزاده رضا پهلوی است. دیگران بایستی پیروی کنند، برداد از این رمش، از این افکار و مردم رو اطمینان بدن که همه صدای خودشون رو خواهند داشت. روزی که صندوق رای با شفافیت در محیطی عادلانه برگزار بشه، همه صدای خودشون رو خواهند داشت. هر کسی نمایندگان خودش رو میتواند انتخاب بکنه. این چیزیست که شاهزاده رضا پهلوی میخواهد. به دید من، نه اینکه از سوی ایشان صحبت کنم، نه اجازه دارم و نه ظرفیتش رو بعد. آقای کیان، امید و بیم همزمان هست برای بسیاری از معترضان در ایران. شما اشاره کردید که رئیس جمهوری ترامپ پای حرفاش میمونه. من نمیخوام اینو زیر سوال ببرم، اما بعضی اوقات ممکنه طولانی بشه. مثلا همین الان در کارائیب میبینید هفته هاست اگر نه ماه هاست که داره رژیم مادورو رو تهدید میکنه. حتی حریم هوایی اونجا رو مدتی بستن. چندین بار گفتش که روزهای حکمرانی مادورو به شماره افتاده، ولی میبینیم که او همچنان سر کار هست. پیشترم گفتم در مورد جنگ 12 روزمون روزهای آخر خیلی ها تصورشون بر این بود که یک اتفاقی داره میفته وقتی رئیس جمهوری آمریکا حرف از این میزد که دوباره ایران رو به عظمت بازگردونیم، شاید زمان تغییر رژیم در ایران فرا رسیده باشه، و بعد گفتش که از اسرائیل خواسته که آتش بس بکنه. چقدر فکر میکنید این نگرانی ها مشروع هست؟ چقدر فکر میکنید که آقای ترامپ واقعا تا مرحله آخر حرفاش خواهد ایستاد و از معترضان واقعا به صورت عملی هم حمایت میکنه اگر جمهوری اسلامی دست به آتش ببره؟ ببینید، دو منظر رو بایستی راجبش صحبت بکنیم. اول اینکه وظیفه مردم ایران، چیزی که خودشون احساس میکنن، امروز مردم ایران تصمیم گرفتن قدرت جمعی خودشون رو هرچه بیشتر، با قدرت هرچه بیشتر نشان بدهند. یعنی همه در یک روز، در یک ساعت تصمیم بگیرن که انقدر در خیابان بایستند تا اینکه این پیام نیروی سرکوبگر به نهاد جمهوری اسلامی و مهمتر از همه به دنیا. ببینید، مردم این کار کردن، قدرت جمعی خودشون را نشان دادن. دنیا هم همراهی کرد و همراهی رو ادامه خواهد داد. من اینو با قاطعیت و با اطمینان میتونم بگم. ولی دنیا مسئولیت تغییر و جایگزینی را نخواهد پذیرفت. این مسئولیت مشترکی ایجاد میکند که جای خارجی نیست. مثلا چرا بس یک خارجی مسئولیت تغییر و جایگزینی را بپذیرد؟ این حق مردم ایران است. این وظیفه مردم ایران است که این تغییر و جایگزینی را اقدام نهاییش رو خودشون انجام بدن. من نگرانیم اینه که ما مسئولیت رو بیشتر به دوش کسانی بگذاریم که حق چنین مسئولیتی رو، اجرای چنین مسئولیتی رو هم ندارن و اون خارجی است. خارجی کمک میکند. ببینید فرداد، اگر آقای جنرال واشنگتن آمریکایی کمک آقای لافایت فرانسوی یا کوشیوسکو لهستانی رو نداشت، موفق نمیشد به بزرگترین قدرت نظامی اون زمان غلبه بکنه، یعنی انگلستان. الان هم مردم ایرانی کمک رو دارن، بهترین فرصت رو دارن. شجاعتی که مردم ایران نشان دادن رو در تاریخ بی سابقه است. دیدید تصویر اون جوانی رو که این لباسش رو به سرش کشید و جلوی این نیروی سرکوبگر ایستاد یا نشست. این بی‌نظیر در تاریخ. بایستی همین روند ادامه پیدا بکنه که مردم، این که میگم من بایستی رو من نمیگم، مردم تصمیم گرفتن که این روند رو ادامه بدن و بدون شک نداشته باشید که مردم پیروز خواهد شد و اعتبار این نیست که روز بعد بگویند با کمک آمریکا و اسرائیل مردم ایران آزاد شدن. نه، با همت مردم ایران، با روشنی در پیام‌هاشون پیروز شدن. ما هرگز هیچ ایرانی قبول نخواهد کرد که افتخار اعتبار پیروزی مردم ایران رو بر این حکومت سفاک و سرکوبگر و فاسد و بی‌کفایت کوچکترین جزئی رو ازش کم بکنه. تمام اعتبار به مردم شجاع ایران تعلق داره و انگیزشون هم شنیدن پیام رهبرشون بوده. پیام شاهزاده رو شنیدن، عمل کردن. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی با ما.
حین صحبت‌های ما همینطور تصاویر بیشتری داره به دست ما میرسه. اتاق خبر برای ما اونها رو میفرسته. دوباره تصاویر تازه‌ای داریم از اعتراضات در همین ساعت‌های گذشته. اجازه بدید اونها رو ببینیم. ظاهراً از نیشابور. در واکنش به تهدید دونالد ترامپ، علی لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران در شبکه اکس نوشته مردم آمریکا بدونند ماجراجویی رو ترامپ شروع کرده و مراقب سربازانشون باشن. لاریجانی اضافه کرده دخالت آمریکا در این مسئله داخلی با به هم ریختگی کل منطقه و نابودی منافع آمریکا برابره. علی شمخانی عضو شورای دفاع جمهوری اسلامی هم در حساب اکسش نوشته هر دست مداخله‌گری که با بهانه‌جویی به امنیت ایران نزدیک بشه قطع میشه. محمد باقر قالیباف رئیس مجلس شورای اسلامی هم در پاسخ به هشدار ترامپ تهدید کرده در صورت وقوع هر نوع ماجراجویی از طرف ایالات متحده نیروهای آمریکایی در کل منطقه هدف مشروع تهران خواهند بود. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، این همه واکنش سریع از مقامات جمهوری اسلامی به نظر میرسه که نشان از اینه که دست کم اونها حرفای رئیس جمهوری آمریکا رو بسیار جدی گرفتن. کاملا همینطور هست و این نشون دهنده این هستش که مقامات حکومتی در ایران بسیار نگران هستن که این اعتراضات دامنش گسترده تر باشه و با توجه به اینکه در چشمانداز کنونی هیچ راه حلی براش ندارن و نمیتونن مردم رو بهشون وعده بدن، وعید بدن و اونها رو قانع بکنن برای اینکه به خونه‌ها برگردن، این میتونه که در واقع عمیق‌تر بشه، بحران گسترش پیدا بکنه و در نهایت باعث بشه که صدمات جدی رو حکومت تحمل بکنه. در واقع در چند دوره مختلف اعتراضات ما دیدیم حکومت زخمی شده، زخمی‌تر شده، ارتباطش با مردم قطع‌تر شده، مشروعیتش کاملا ظاهر شده و در دور جدید کنونی با توجه به اینکه به هر حال ریشش اقتصادی هست ولی در نهایت مردم نگاهشون به حتی مسائل اقتصادی هستش که اگر حکومت جمهوری اسلامی بخواد همچنان سر کار بمونه با توجه به رویکردهایی که دارن، سیاستی که دارن، نوع حکمرانی که دارن، به هیچ عنوان مسائلشون حل نخواهد شد. بنابراین با اینکه ریشه اقتصادی بوده ولی مردم باز برمیگردن به همون شعارهای سال گذشته و خواستار رفتن دیکتاتور میشن. مسئله اظهار نظر آقای ترامپ از این جهت مهم است. اولا خب چارچوب بزرگش این هستش که آقای ترامپ با سیاست فشار حداکثری وارد کار شد و در طی ماه گذشته نشون داده که فشار حداکثری رو در حوزه‌های مختلف با جدیت دنبال میکنه. چه تحریم اقتصادی هستش، چه نگه داشتن تانکرهای نفتی هستش، چه رفتن دنبال تحریم افرادی که در سرکوب درگیر بودن و به اشکال مختلف شرکتایی که با مقامات جمهوری اسلامی و که شرکت‌های حکومتی تجارت میکنن و در حوزه داخلی هم یک برگ دیگه رو میکنه، وارد حوزه میشه که رؤسای جمهوری سابق این کارو نکردن، وارد یک حوزه داخلی میشه که کاملا دینامیک رو به هم میزنه. چون همیشه بحث این بود که حکومت اسلحه داره، معترضین اسلحه ندارن و این عدم توازن باعث میشه که خب همه اعتراضات به یک نقطه بنبست برسه، مردم برگردن به خونه هاشون و ثمری نداشته باشه. این اظهار نظری که آقای ترامپ کرده و اینکه به طور مستقیم گفته که میخواد که یعنی حمایت بکنه و جلو یعنی مسلح هستیم و وارد دفاع از مردم میشیم، به هر حال مشخص است که پایه‌های فکری مقامات جمهوری اسلامی رو کاملا لرزونده و واکنش هم که می‌بینیم واکنش‌های خیلی دستپاچه و عجولانه است. چون اگر کسی آقای ترامپ رو بشناسه، اگر کسی اونجا به هر حال شناختش نسبت به نحوه
کار آقای ترامپ احتمالاً بعد خود با احتیاط بیشتری عمل می‌کردن، خود فرصت بیشتری می‌دادن برای اینکه ببینن یک توییت مجزا هستش، انفرادی هست، ایزوله هست، یا اینکه آقای ترامپ روی مسئله خواهد موند، در موردش توییت بیشتری خواهد کرد، بیشتر خواهد نوشت و در واقع به جای یک واکنش برآورد خودتون چی آقای معماری؟ بالاخره توییت ساده نیست، چیزی نیستش که به همین حتی برای یک رئیس جمهوری غیر قابل پیش بینی مثل آقای ترامپ این حرف که ایالات متحده آمریکا مسلح و آماده است برای واکنش نشون دادن حرفی نیستش که رئیس جمهوری قدرتمندترین کشور جهان بتونه به سادگی بزنه، حتی برای کسی مثل او. فکر میکنید آیا واقعا یک تغییر رویکرد هست؟ آیا چیزی که در ونزوئلا به عنوان تغییر رژیم الان مدتی میبینیم در مورد ایران هم الان داره جدی‌تر میشه یا لفاظی است برای امتیازگیری از تهران؟ میتونه هر دوتا اینا باشه، ولی به نظر من بحث که آقای ترامپ مطرح کرده بحث بسیار جدی هست و باید جدی گرفته بشه و وقتی که آقای ترامپ با عنوان رئیس جمهور آمریکا در خصوص این مسئله صحبت میکنن میشه بخشی از سیاست دولت آمریکا. یعنی آقای ترامپ و دستگاه مختلف رو به این کار وادار خواهد کرد که در مسیرهایی رو که برای حمایت از معترضان میتونن در واقع پیدا بکنن جستجو بکنن و چون در طی ساعت گذشته بحث این بوده که خب اگر قرار باشه که مقامات جمهوری اسلامی نیروهای سرکوبگر بیان افراد رو بکشن تو خیابون‌ها، مسیرهای عملی برای حمایت از اونها چی هستش؟ مثلا زدن پایگاه‌های سپاه پاسداران هست، پایگاه بسیج هست. چه کار میتونن بکنن با توجه به اینکه به هر حال ممکن است که قربانی غیر نظامی داشته باشه، با توجه به اینکه در همین چند ساعت گذشته اگر شما خودتون شاهد بودین که در خود بحث داخلی آمریکا بسیاری از طرفداران آقای ترامپ یا جمهوری خواهان، کسانی که آمریکا اول هستن، این مسئله دارن مطرح میکنن زیر پست‌های مختلف که اساساً یک اتفاقی در ایران میفته چه ربطی به آمریکا داره و چرا باید هزینه اتفاقات ایران رو بدیم و این سیاست آمریکا اول نیست. بنابراین باید دید که در طی روزهای آینده در واقع این چقدر تحول پیدا خواهد کرد، ولی چون می‌خوام که در داخل آمریکا آقای ترامپ با مخالفت مواجه خواهد بود، ولی به نظر من این یک بخشی از سیاست دولت آمریکا خواهد بود. باید دید که چجوری در عمل به هر حال کار خواهد کرد. به نظر روزهای بسیار حساسی. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان. در طول تظاهرات امروز در مرودشت بعد از مراسم خاکسپاری خداداد شیروانی معترض جانباخته در اعتراضات اخیر، شماری از سوگواران و مردم مقابل کلانتری تجمع کردند و شعار دادند. ویدئوها نشون میده که ماموران یگان ویژه با بستن درهای کلانتری برای متفرق کردن جمعیت اقدام به تیراندازی میکنند. کلانتری از انقلاب مردش، هجوم مردم به کلانتری، فرار مزدورا، همه رفتن تو در بستن. 150 نیروی یگان ویژه رفته تو در بسته، رفتن پشت بونا دارن تیر هوایی میندازن. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب هم بودید. کمی مانده به 11 شب در تهران و همچنان داریم از ایران، از شهرهای مختلف تصاویر رو دریافت می‌کنیم. علیرغم اینکه اینترنت در بعضی نقاط منقطع بوده، تازه ترین ها رو میتونید در وبسایت ما ایرانینتل.com و همینطور در شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال دنبال بکنید. لحظه به لحظه تصاویر بیشتری داره به دست ما میرسه. به این ترتیب میرسیم به پایان آخرین برنامه این هفته 24 از ایران اینترنشنال، اما پوشش ایران اینترنشنال از تظاهرات سراسری در ایران در دقایق و ساعت‌های پیش رو ادامه داره.